در صف پیش مای شما بدرمانده کار. اگر هر کدام مای شما تشبوس گرفته رفته در یک دیگه دوردست، در یک ناحیه دوردست کوهستان، در آن جایی که نه مؤسسه تا مکتبی نه مؤسسه تعلیمی است، اگر خود ما تشبسکار شیم تالار 1,500 هر دیش اجرا می شود. من پایانتر می ایستم، باز می گویم برای شما، چون که مردم ما حالا هم بعضا طایفه هایی هست که نه آنقدر حتی از مرکز سر کرده، نه آنقدر درک می کند که برای چی تنها سایه علم و معارف، برای چی مؤسسه تا مکتب، برای چی. من حاضر پایانده ایستاده میگذارم. خودی من همین سال 136,000 ختم کردن، اگر خطا نکنم کمتر ممکنه که 100 شد. صنف 11 240,000 با صنف یکم رو وارد شدن. بینین چقدر کودک با کودکا جای نشست در کار در کوچه میمونند، زیاده از 100,000. لکه برای چی؟ ما در بالا گفتیم که ما 3,670 مؤسسه تیپ نو بنیاد کردیم در 33 سال. از 3,229 بود. ما قریب که انامین اکثریتی همین بناهای مؤسسه تعلیمی کهنه را از نو وای کردیم، چون که همه اکثریت فرسوده 100 ساله ها وای بودن، از نو وای کردیم. برای همین این 3,670 جای این چیزهای مکتب‌های وای در رفتگی است. حد اقل مزد مهنت برای تمام ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی به اندازه 1,000 سومانی در یک ماه مقرر کرده شود. در برابر این از 1 سپتامبر سال 2025 نفقه های سقورتوی، مهنتی و اجتماعی اینچنین علاوه پولی به آنها طبق مقررات ماده 51 قانون جمهوری تاجیکستان درباره نفقه های سقورتوی و دولتی و اندازه نفقه زمینوی 10% زیاد، یعنی ایندکساسیا کرده شود. حکومت مملکت به رشد ساحه معارف توجهی اولین درجه می‌دهد. با وجود کارهای تا امروز در ساحه معارف عملی گردیده، با حکومت مملکت، وزارت معارف و علم و رهبران مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی سپارش داده می شود که با در نظر داشت افزایش اهالی و زیاد گردیدن شماره کودکان و نورسان تدبیرهای مشخص اندیشه. یعنی در 5 سال آینده با استفاده از همه سرچشمه‌های مبلغ‌زایی و با در نظر داشت هدف گذاشته شده برای فراگیری 50% کودکان سن سال تا مکتبی، بنیاد 800 مؤسسه تحصیلات تا مکتبی و بیش از 1,000 مؤسسه تحصیلات عمومی را تأمین نمایند. رهبران ولایت‌ها و شهرنایه‌ها در 5 سال آینده با در نظر داشتی افزایش اهالی برای در هر یک محل اهالی نشین که 100 عائله زندگی می‌کند حتماً بنیاد کردن یک مؤسسه تا مکتبی تدبیرهای ضروری اندیشه.
همین شب و روز ولی 20% 30% زیاد کردیم همه قرصنگ میزنه خسته معاش و نفقه و دیگر هم خیلی اقتصادیات اگر ما آیتشنیکا یایی که به اقتصاد رقمی میگذاشتیم با ویای غیر نقدی میگذاشتیم حاضر من باوری کامل دارم بودجت امروزه ما 2 برابر زیاد درآمد میگیره با مقصدی باز هم بهتر نمودنی سطح نیکوحوالی مردم کشور و تقویت بخشیدن حفظ اجتماعی اهالی سپارش میدیم که از 1 سپتامبر سال 2025 معاش وظیفوی کارمندان مؤسسه‌های تا مکتبی و تحصیلات میانه عمومی ساحه معارف 30% زیاد کرده شد. معاش وظیفوی کارمندان دیگر مؤسسه‌های ساحه معارف، ساحه علم، فرهنگ، ورزش، تندرستی، مؤسسه‌های ساحه حفظ اجتماعی، مقامات حاکمیت و اداره‌کنی دولتی و دیگر مؤسسه‌های بودجتی اینچنین استیپندیاها 20% زیاد کرده شد. مزد مهنت عمل کننده کارمندان مقامات حفظ حقوق، خدمتچیان حربی و دیگر کارمندان این مقامات 20% زیاد کرده شود. حد اقل مزد مهنت برای تمام ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی به اندازه 1000 تومان در 1 ماه مقرر کرده شود.